آسمان را بنگر که هنوز بعد صدها شب و روز مثل آن روز نخست گرم و آبی و پر از مهر به ما می‌خندد. یا زمینی را که دلش از سردی شب‌های خزان نشکست و نگرفت، بلکه از عاطفه لبریز شد و نفسی از سر امید کشید و در آغاز بهار دشتی از یاس سپید زیر پاهامان ریخت تا بگوید که هنوز پر امنیت احساس خداست. ماه من، غصه چرا؟ تو مرا داری و من هر شب و روز آرزویم همه خوشبختی توست. ماه من، دل به غم دادن و از یأس سخنها گفتن کار آنهایی نیست که خدا را دارند. ماه من، غم و اندوه اگر هم روزی مثل باران بارید، یا دل شیشه‌ای‌ات از لب پنجره عشق زمین خورد و شکست، با نگاهت به خدا چتر شادی واکن و بگو با دل خود که خدا هست. او همانی است که در تارترین لحظه شب راه نورانی امید نشانم می‌داد. او همانی است که هر لحظه دلش می‌خواهد همه زندگیم غرق شادی باشد. ماه من، غصه اگر هست بگو تا باشد. معنی خوشبختی بودن اندوه است. این همه غصه و غم، این همه شادی و شور، چه بخواهی و چه نه میوه یک باغند. همه را با هم و با عشق بچین، ولی از یاد مبر پشت هر کوه بلند سبززاری است پر از یاد خدا و در آن باز کسی می‌خواند که خدا هست. و چرا غصه؟ چرا؟